سلام دوستان عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم از جایی که هستین جور خوب و صحت سلامت باشین. از شما بسیار تشکری میکنم از اینکه این ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش آهنگ زیبا از احمد عزیز می باشد که متنش است اگر ز خلق ملامت و اگر ز کرده ندامت. دوستان عزیز، در شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر حمایتتان از این کانال. لطفاً لایک، سابسکرایب و شیر فراموش نکنین. کامنت های زیبای شما بسیار انرژی بخش هستند و اگر شما میخواین که با ما درس آنلاین داشته باشین میتونین که از طریق کامنت ها در زیر ویدیوها، از طریق واتساپ و یا از طریق مسنجر با ما به تماس شوین. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنم. اگر ز خلق ملامت و اگر ز کردن ندامت. شعر و کمپوزش من نمیفهم کسی از دوستای عزیز. اگر شما میفهمیدین لطفا ما را همچنان در جریان بانین. ما اینو میخوایم که از دی بخوانیم. در این آهنگ هر دو گه استفاده شده دوستای عزیز. دیگر نوتاش نوتای شد و یا طبیعی هستند. البته در ملودی از همچنان کومل ده هم استفاده شده، ولی از روت کورد آهنگ شروع نمیشه، از این ورژن میشه. پس اینجا میای اینتر این اینجا. اگر ز خلق ملامت و اگر ز کردن ندامت، بدیدم است و بدیدم، شنیدم است و شنیدم. حالم را یک انگشت می نوازم. اگر ز خلق ملامت و اگر ز کردن ندامت، بدیدم است و بدیدم، شنیدم است و شنیدم. و میدودی از پش رو میشه. البته آستایی هم از پش رو شده بود، اما از لاور اکتیف بود، اما آله از میدل اکتیف میلودی شروع میشه. امرا یک انگشت. انتره آهنگ همچنان از اینمی دی میجر کورد شروع میشه و انترام همچنان از پش شروع میشه. البته از رود کورد اینجا و انتره از این پر میدل اکتیف شروع میشه. جوانیم بسمنده، شتاب میشدم از پی. همراه یک انگشت. جوانیم بسمنده، شتاب میشدم از پی. چوگر در قدم تو دویدم و نرسیدم. کی قسمتش همو تکرار آستایی است. دوستای عزیز، این تمام آهنگ بود. ریتم از این آهنگ 6-8 تایم سیگنیچر است. میریم و در دادره مایره تمرین میکنیم. اگر ز خلق ملامت و اگر ز کردن ندامت، اگر ز خلق ملامت و اگر ز کردن ندامت، بدیدم است و بدیدم، شنیدم است و شنیدم. بدیدم است و بدیدم، شنیدم است و شنیدم.
جوانیم بس سمند شتاب می شد و از پی، جوانیم بس سمند شتاب می شد و از پی، شکر در قدم تو دویدم و نرسیدم، اگر ز خلق ملامت وگر ز کردن دامت، بدیدم از تو بدیدم، نمیدم از تو شنیدم، بدیدم